سلام دوستان عزیز. بیایید به صورت کامل بررسی کنیم که دلار تقلبی جعلی چیست، چگونه ساخته می شود و چطور می توان آن را از دلار واقعی تشخیص داد. تعریف دلار تقلبی: دلار تقلبی به اسکناسی گفته می شود که بدون مجوز و به صورت غیرقانونی چاپ شده تا شبیه پول قانونی آمریکا به نظر برسد. جعل پول جرم سنگینی است و هدف از آن معمولاً فریب افراد یا انجام معاملات غیرقانونی است. روش‌های شناسایی دلار تقلبی: در اسکناس‌های اصلی دلار چند ویژگی امنیتی وجود دارد که به سختی قابل کپی است. ویژگی و توضیح: جنس کاغذ از پنبه و کتان ساخته شده، کمی زبر است. اسکناس تقلبی معمولاً نرمتر یا لغزنده‌تر است. نخ امنیتی: یک نوار نازک درون اسکناس وجود دارد که در برابر نور دیده می شود و عدد ارزش دلار روی آن نوشته شده است، مثل USA 100. چاپ برجسته: اگر با دست لمس کنید، چاپ اسکناس واقعی کمی برجسته است. در جعلی ها اغلب تخت و معمولی به نظر می رسد. نشان واترمارک: تصویر چهره روی اسکناس به صورت نیمه شفاف در زمینه کاغذ دیده می شود. در تقلبی ها اغلب چاپی است، نه درون کاغذ. چاپ خاص و رنگ متغیر: عدد گوشه اسکناس مثل 100 در نور و زاویه های مختلف رنگش از سبز به مسی تغییر می کند. نشانه های مشکوک در دلار جعلی: کیفیت چاپ پایین یا لبه های نامنظم، اندازه کمی متفاوت با اسکناس واقعی، شماره سریال ها بدون نظم یا تکراری، چهره های کمرنگ، تار یا با جزئیات غیر واقعی. لایک و اشتراک یادت نره عزیزم. خدای مهربان یار و نگه دارد.